در یک صبح آرام بهاری، وقتی آفتاب تازه از پشت کوه‌ها بالا می آمد، آرمان در کنار دریای کوچک روستا قدم می‌زد. صدای موج‌ها آرام بود و هوا بوی تازگی می‌داد. در همان لحظه یاسمین، دختری که همیشه با لبخندش دل همه را روشن می‌کرد، برای برداشتن آب به کنار دریا آمد. باد آرام گوشه چادرش را تکان داد و نگاهش با نگاه آرمان یکی شد. آرمان حسی عجیبی در دلش احساس کرد، حسی که هیچ وقت تجربه نکرده بود. یاسمین هم قلبش تندتر میزد، اما چیزی نگفت. فقط لبخند کوتاهی زد و خواست از کنار او بگذرد. آرمان جرأت پیدا کرد و گفت: صبحت بخیر. امروز دریا هم مثل لبخند تو آرام شده. یاسمین مکث کرد، گونه هایش کمی گلگون شد و با صدای آرام گفت: صبح تو هم خوش. شاید دریا امروز به خاطر آرامی دل تو اینطور شده. از همان لحظه میان نگاه‌های آرام و لبخندهای کوتاهشان آغاز یک عشق ساده و پاک شکل گرفت. عشقی که بی صدا آمد اما در دل هر دو ماندگار شد.